سلام، ناهید حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسیم. من تو این ویدیو میخوام در مورد علت اصلی اضطراب در کودکان و نوجوانان صحبت بکنم. توی دنیا سال هاست که در این موضوع تحقیقات زیادی شده، مطالعات بسیاری شده و روش‌های درمانی روانشناختی خوبی رو برای این موضوع پیدا کردیم. یکی از اون بهترین ها میتونیم بگیم روش شناختی رفتاری هستش و اگر اضطراب در بچه‌ها خیلی زیاد باشه به همراه دارو درمانی، یعنی اضطراب انقدر سطحش بالا باشه که ما علائم بدنی رو داشته باشیم، ناچار هستیم که برای مدتی کوتاه از دارو هم استفاده کنیم. گزارش ها به ما میگه بین 60 تا 80% از اضطراب ها با این روش های درمانی یا حتی بدون دارو درمان میشن. فقط یه مشکلی هست و اونم اینه که با فالوآپ پرونده ها یا با گزارش خانواده ها ما متوجه شدیم که هول و هوش 6 ماه بعد از درمان تقریبا نصف این بچه ها اضطرابشون برمیگرده و دوباره دارن شرایط اضطرابی رو تجربه میکنن. خب پس سالهای گذشته دوباره تحقیقات و مطالعات شروع شد روی کیس هایی که اضطرابشون اوت کرده و علتهایی رو پیدا کردیم که این ویدیو اختصاصاً در مورد مهمترین علت برگشت اضطراب در کودکان و نوجوانان هست. خوشحال میشم ویدیو رو با من همراه باشید. تصور کنید دختر یا پسر 5-6 ساله ما میاد خونه در حالی که داره اشک میریزه و به ما میگه که امروز تو مدرسه چقدر بهش بد گذشته، بچه ها با اون بازی نکردن، هیچ بچه اونو دوست نداره و چقدر همکلاسیاش بدجنسن. دیدن این صحنه و رنج بچه ها رو تماشا کردن بسیار درد داره. پس ما شروع میکنیم به مهیا کردن شرایط و سطح اضطراب بچه رو پایین آوردن. احتمالاً تلفن رو برمیداریم با معلمش یا مدیر مدرسه صحبت میکنیم، با والدین صحبت میکنیم و همون موقع به بچه قول میدیم که همه چی فردا قراره اوکی باشه، معلم تو قراره به تو کمک بکنی که تو گروه‌های دوستی بری و شرایط رو برای بچه‌مون مهیا میکنیم که سطح اضطرابش رو بیاریم پایین. ما طبق غریزه طبیعیمون داریم رفتار میکنیم چون وظیفه ما محافظت از بچه‌ها، نگهداری اونها و شرایط رو به سمت آسوده خیالی بردن هستش. فقط اینکه برای یک بچه 5 ساله هم کاری که ما داریم میکنیم رفتار ما رفتار نامناسبی نیست. سوالی که اینجا من دارم اینه که آیا اگر بچه ما در هفته 1 بار یا 2 بار شرایط این چنینی داشته باشه باز هم ما میخوایم همین رفتار رو داشته باشیم، یعنی سریع شرایط رو براش مهیا بکنیم؟ یا اینکه اگر بچه 8 ساله ما 10 ساله یا بچه 14 ساله ما هر هفته یا هر ماه یه همچین مشکلایی داشته باشه چی کار میکنیم؟ بازم میخوایم شرایط رو ما برایش مدیریت بکنیم. خب ما میدونیم که میزانی از اضطراب رو هر بزرگسالی برای اینکه یک روان سالمی داشته باشه نیاز داره. یعنی تمام مطالعات روانشناختی نشون میدن که نداشتن اضطراب چیز خوبی نیست. میزان کمیش رو ما نیاز داریم. ولی من دارم تو این ویدیو از سطح اضطراب بالا در بچه ها صحبت میکنم. اضطرابی که بچه های ما رو گرفتار میکنه. اضطرابی که یک نوجوان رو ناتوان و گرفتار میکنه. اضطرابی که یک بچه 7-8 ساله رو اجازه بهش نمیده که شب راحت بخوابه، یا یه بچه 6 ساله نمیتونه به راحتی از خونه جدا بشه و بره توی مدرسه و یه تایمی رو توی مدرسه باشه. اضطرابی که نوجوان رو انقدر ناتوان کرده که ترس‌های زیادی داره، دلهره‌های زیادی داره، نمیتونه با همسن و سالاش شبیه همسن و سالاش رفتار بکنه و نمیتونه با اونها فان داشته باشه یا اینکه تو گروه‌های دوستاش قرار بگیره. این اضطراب ناتوان کننده رو داریم ازش صحبت میکنیم و تعداد این کودکان و نوجوانان مضطرب کم هم نیست. آمارها میگه امروز از هر 12 نوجوان یکیش اضطراب شدیدی رو داره تجربه میکنه. خب ابتدای ویدیو گفتم که سالهای گذشته تحقیقات تمرکز کردن رو علت برگشت اضطراب یا روش‌های اصلی برای درمان اضطراب و من میخوام موضوع اصلی رو بهش بپردازم. مهمترین علتی رو که پیدا کردن این بود که خانواده ها به نیت خوب به چرخه اضطراب برمیگردن. پدر و مادر به چرخه اضطراب کودک یا نوجوان برمیگردن.
یعنی اون بچه یا نوجوانی که اومده از یه روانشناس کمک گرفته و تراپی شده و در مسیر درمانه، احتمالاً اضطرابش رو به جاهای خیلی خوبی رسونده و سطح رضایت از درمان رو هم خودش داره هم مشاورش، ولی اضطراب برمیگرده سراغش. دلیل اصلی یک روش اشتباه تربیتی پدر و مادر هستش. خب این یعنی چی؟ یعنی اینکه پدر و مادر چون تحمل رنج و درد بچهشون رو ندارن، مداخله میکنن و نمیذارن بچهشون اضطراب رو داشته باشه، کمی اضطراب رو تجربه بکنه. پس موقعیت رو برای فرار از اضطراب آماده میکنن. یعنی اینکه گوشی رو میگیریم دستمون و شروع میکنیم به حل کردن مشکل فرزندمون. اینطوری بچه ها درگیر چالش های زندگی نمیشن. اینجوری بچه ها تو موقعیت های خطر خودشون رو قرار نمیدن یا ما نمیذاریم اونها این کار رو انجام بدن. ما فکر میکنیم داریم بهشون کمک میکنیم چون که نمیتونیم اذیت شدن اونها رو ببینیم، در صورتی که متاسفانه داریم سطح اضطراب رو روز به روز بالاتر میبریم. خب حالا چیکار بکنیم؟ نیاز هستش که از این به بعد اجازه بدیم بچه هامون کمی طی روز یا هفته اضطراب رو تجربه بکنن، کمی دلهوره داشته باشن، بعضی روزها ناراحت باشن و تو اون شرایط ناراحتی و دلهوره بمونن و خودشون شرایط رو منیج بکنن. این باعث میشه بچه های ما توانمندتر بشن. سلامت روانشون رو تأمین میکنیم با این رفتاری که داریم انجام میدیم و سطح اضطراب بچه ها اتفاقاً پایین‌تر میاد در دراز مدت. خب بیاین با هم بررسی بکنیم ببینیم که چرا علم روانشناسی میگه که میزانی از اضطراب برای سلامت روان بچه‌های ما نیاز هستش و بچه‌های توانمندتری در نوجوانی و جوانی خواهند شد. 3 علت اصلی داره. اولیش اینه که ما داریم میبینیم آدم‌هایی که میزانی از اضطراب رو توی بچگی تحمل کردن توانمندترن، سلامت روانشون بیشتره و در نوجوانی و جوانی اختلال‌های اضطرابی رو نخواهند گرفت. پس یعنی یه جوری مثل واکسن برای بیماری‌های جسمی داره عمل میکنه. مورد دوم اینه که بچه‌ها وقتی از پس موقعیت برمیان، حالا با راهنمایی ما یا خودشون به یه توانمندی میرسن و اون مشکل رو میتونن منیج بکنن، احساس شایستگی دارن، احساس توانمندی دارن. این احساس خودش میتونه به تنهایی اضطراب رو مدیریت بکنه. و علت سوم اینه که وقتی بچه‌های ما در معرض خطرهای کوچولویی قرار میگیرن، توانمندتر عمل میکنن. چرا؟ چون که روی مهارت‌های زندگیشون دارن کار میکنن. بعضی از مهارت‌ها در مسیر زندگی و در معرض خطرهای کوچولو قرار گرفتن به وجود میان و اون مهارت‌ها رشد میکنن در ما و به شکل یک اسکیل یا مهارت همیشگی در میان. مثل رانندگی کردن. روزی که ما خواستیم رانندگی بکنیم میزانی خطر کردیم، در دلش کمی ریسک وجود داشته، ولی بالاخره تونستیم گواهینامه رانندگی رو بگیریم و یه توانمندی داریم. خب این خطری که داریم ازش صحبت میکنیم چیه که میخواد کمک بکنه بچه‌های ما سطح اضطرابشون بیاد پایین؟ خطرهای کوچیک روزانه رو داریم میگیم. مثلا خطر از دست دادنهای کوچیک، خطر به دست نیاوردنها، خطر خجالت کشیدن، خطر اشتباه کردن، خطر خطا کردن، خطر تایید نشدن. پس من از یه موقعیت خطرناک یا آسیب پذیر برای بچه‌ها صحبت نمی کنم. از یه موقعیت وحشتناک، یه موقعیتی که به بچه ما قراره آسیب بزنه، اذیت و آزاری براش داشته باشه نمیگم. به اصطلاح بولی کردن حرف نمیزنم. حتما اونجا نیاز هستش که ما مداخله بکنیم. ما داریم از میزان کمی از اضطراب و دلهره و نگرانی ها صحبت میکنیم. اریک اریکسون که نظریات شخصیتش بسیار مهم و تاثیرگذار بوده در علم روانشناسی میگه بچه های ما حدود 3 سالگی به دنبال استقلال هستن، میخوان مستقل بشن و اگر ما این اجازه رو بدیم، یعنی میزانی از خطرپذیری رو در بچه ها اجازه کشف و بررسی محیط رو بهشون بدیم، کم کم تا سن 6 سالگی احساس شایستگی میکنه، احساس توانمندی میکنه و
خودباوری درش شکل میگیره. این احساس ها داره سطح اضطراب بچه ما رو میاره پایین و در کنارش داره توانمند میشه، داره مهارت هایی رو به دست میاره. اریکسون میگه 2 تا از مهارت های مهمی که بچه ها به دست میارن، یکیش مهارت خود آرام بخشی هست و یکیش مهارت حل مسئله. یعنی بچه ما به جای اینکه فرار کنه از موقعیت اضطرابزا، یاد میگیره که بمونه تو اون شرایط و کم کم خودش رو آروم بکنه، هیجاناتش رو، سطحش رو پایین بیاره و قدم بعدی یاد میگیره که خب یه مسئله‌ای هست، من چجوری میتونم حلش بکنم. پس به راه حل‌ها توجه میکنه و بچه‌ای که داره اضطراب بیشتری رو اتفاقا تجربه میکنه، اون بچه‌ایه که ما داریم کمکش میکنیم و فرار رو یادش میدیم. این بچه داره احساس ناامنی میکنه از آدما، از دنیا، از من پدر و مادر و داره خودش رو هر روز وابسته تر به من پدر یا مادر میبینه و هر روز احساس ناتوانی در اون بیشتره و اضطراب بیشتر و بیشتر خواهد شد. خب حالا ببینیم کودک مضطرب ما اگر تا نوجوانی این مهارت‌ها رو به دست نیاره، در جوانی چه خواهد شد؟ حدوداً تا 30 سالگی تو خونه ما هستن، مستقل نشدن، شغل درستی نداره، اصلا شاید شغلی نداره هنوز، وارد رابطه جدی نشده هنوز، شاید دانشگاه خوب رفته باشه و تحصیلات خوبی هم داشته باشه، ولی بسیار به ما وابسته است به خاطر اضطرابش. باید از دوستاش با التماس بخوایم که با اون قرار ملاقات بذارن و اونو ببرن بیرون. ما باید براش وقت دندون پزشکیش رو فیکس بکنیم و هنوز ما باید براش آشپزی بکنیم. پس با هم دیگه بریم ببینیم که چه کار باید انجام بدیم که به اونجا نرسیم و اون صحنه ها رو نبینیم. من در جواب والدین که از من میپرسن هدف اصلی ما از تربیت چیه، همیشه میگم یکی از مهمترین اهداف مستقل شدن فرزندمون هستش و اگر ما جوری داریم بچه همون رو تربیت میکنیم که اونا احساسشون این هست که وظیفه اصلی ما، شاید تنها وظیفه ما پشتیبانی کردن از اونا هستش، شاید معنای تربیت رو یا معنای عشق رو داریم بد به بچه همون انتقال میدیم و بهتر باشه که ما یه تغییری توی روش تربیتمون داشته باشیم، ترس‌ها و نگرانی‌های خودمون رو بشناسیم و به فکر اصلاح رفتار خودمون باشیم. خب و اما درمان یک راه بسیار ساده داره. وقتی بچه ما یا نوجوان ما توی موقعیت اضطرابی قرار میگیره، یکم تمرکز کنیم قبل از اینکه سریع راهکار بدیم، یکم تمرکز و توجه بکنیم و 3 تا سوال از خودمون بپرسیم. موقعیت چیه؟ دقیقاً موقعیت رو ببینیم چی هستش. آنالیز دقیق، چون وقتی که بچه ما اضطراب میگیره ما هم احتمالاً اضطراب میگیریم و اون اضطراب نمیذاره که ما واقع نگر باشیم، احتمال داره فاجعه انگاری بکنیم، فکر کنیم که اتفاق خیلی بزرگ و شدیده. پس با تمرکز ببینیم دقیقاً چه اتفاقی رخ داده. سوال دوم این هستش که از خودمون بپرسیم که آیا این شرایط برای بچه من تهدیدآمیزه؟ سوال سوم اینه که از خودمون بپرسیم که فرزند من قراره که از این موقعیت چه تجربه‌ای کسب بکنه؟ چه مهارتی به دست بیاره؟ خب پس با توجه به مطالبی که تا اینجا گفتیم و این 3 تا سوال قراره به ما کمک بکنه که از این به بعد ما متوجه باشیم که قراره بچه هامون، کودک و نوجوانمون مکرراً در معرض خطرهای کوچیک روزانه باشن. پس آروم باشیم، واقع گرا باشیم، صمیمی باشیم، گوش شنوا داشته باشیم، بچه‌مون احساس کنه که ما درکش کردیم. پس وقتی داره از یه موقعیت ناراحت کننده یا دلهره آور برای ما صحبت میکنه، ما بهش خوب گوش میدیم و این احساس رو بهش میدیم که تو درک شدی. چرا؟ چون که حسش رو داریم تایید میکنیم، رفتارش رو نه. احساست رو من متوجه شدم. بله تو حق داری که وقتی دوست پیدا نمی‌کنی ناراحت باشی. تو حق داری به عنوان یه نوجوان، محل زندگی ما عوض شده یا مدرسه تو عوض شده، تو هنوز دوستی پیدا نکردی، تو گروه‌های دوستی نیستی، حق داری که ناراحت باشی. و بعد 2 تا کار میتونیم بکنیم. یا با سوال‌ها
یا پرسشگری بچه رو ببریم به سمت اینکه مهارت رو کسب کنه. خب مامان، حالا برای اینکه دوست پیدا بکنی چیکار میتونی بکنی؟ یا تو بلدی دوست جدید رو چجوری میشه پیدا کرد؟ یا معلمت رو دوست نداری، الانم مجبوری این ترم تحصیلی رو باهاش باشی، به نظرت چیکار میتونیم بکنیم؟ یعنی من بهت حق میدم که از این معلم با مثلا این شخصیت یا خصوصیت اخلاقیش راضی نباشی و حالت خوب نباشه، ولی چیکار میشه کرد؟ حل مسئله. پس احساسش رو درک میکنیم و بعد کمکش میکنیم که اون مشکل رو بره به سمت اینکه حلش بکنه. و قسمت دوم اینه که باهاش گفتگو بکنیم، دیالوگ بکنیم. اون صحبت کردن اضطراب بچه رو کمی میاره پایین و شاید توی اون صحبت کردن به راه حل برسیم. پس قرار شد یه سری سوالهایی ازش بپرسیم یا یه سری توی دیالوگ و گفتگویی که باهاش داریم هدفمند باشه، به سمتی ببریمش که بتونه یه نتیجه خودش بگیره. پس قرار نیستش که کمکش کنیم از اون موقعیت فرار کنه و ما بهش سریعاً یه راهکار بدیم و مسیر رو هموار بکنیم. قرارمون بر این شد که آروم آروم بچه‌های ما میزانی از خطر رو تجربه بکنن. و این کاری که داریم با هم انجام میدیم که شاید تا امروز خودتون بارها این کار رو انجام دادید، پدر مادرای ما هم انجام میدادن بعضی اوقات، یکی از تکنیک های روانشناسی هست. یعنی در رویکرد شناختی رفتاری ما یه تکنیکی داریم به اسم مواجهه سازی. یعنی در اون موقعیت قرار بگیر، حلش کن. به همین راحتی. یعنی من میفهممت، دلم هم برات میسوزه، برات قصه هم میخورم، ولی کنار وای میستم تا تو خودت مشکل رو حل بکنی. من یه راهنما هستم، کنارت هستم، حمایت میکنم، ولی بهت راهکار نمیدم، سریع هم تلفن نمیگیرم دستم اون مشکل رو حل بکنم، ولی احساس پشتیبانی شدن رو به تو دارم میدم تا خودت احساس توانمندی رو در خودت ایجاد بکنی، پس سطح اضطرابت رو بیاری پایین. و یه جمله خیلی مهم که خواهش میکنم یه جایی یادداشتش بکنید اینه که آرامش و اعتماد فقط احساسها یا ایموشنهای ما نیستن. بقیه احساسات رو هم بچه‌های ما باید تجربه بکنن تا روان سالمتری داشته باشن و قوی تر باشن. در مورد اضطراب من یه ویدیوی دیگه دارم که اونجا کاملا توضیح دادم اضطراب در کودک و نوجوان چی هست، چرا به وجود میاد و روش‌های درمانش رو گفتم. پیشنهاد میکنم اونو حتما ببینید، تکمیل کننده این ویدیو هستش.